شنیدم 30 سال از عمرت را صرف بافتن کفن برای یک امپراتوری مرده کردی، جناب فردوسی. آیا زنده کردن استخوان‌های پوسیده پادشاهانی که مدت هاست خاک شده اند، ارزش این همه رنج را داشت؟ من کفن نبافتم هومر عزیز. من در کالبد یک ملت رو به مرگ روح دمیدم. استخوان‌ها پوسیدند، اما کلمات من کاخی شدند که هیچ باد و بارانی نتوانست آنها را ویران کند. ما هر دو راوی حماسه هستیم، اما من برای نجات هویت و زبان یک ملت نوشتم و تو برای روایت یک جنگ 10 ساله که فقط بر سر ربوده شدن یک نفر بپا شد. حق با شماست که کلمات از سنگ بنای کاخ‌ها محکم‌ترند. ما هر دو جاودانگی را در شعر یافتیم و در این مورد کاملا هم نظریم. اما جنگ تروآ فقط بر سر هلن نبود. نبردی برای شرافت و غرور انسان بود. من شکوه قهرمانانی مثل آشیل را سرودم و تمدن غرب بر پایه اشعار من بنا شد. اما تو چه؟ تو تمام عمرت را فدای پادشاهی کردی که در نهایت حتی ارزش کار تو را نفهمید و تو را با سکه‌های نقره تحقیر کرد. محمود غزنوی تنها یک بهانه بود. اشتباه تو این است که فکر می‌کنی من چشم به دست پادشاهان داشتم. پادشاهان میآیند و میروند، اما این ایران بود که داشت زیر سم اسب بیگانگان فراموش میشد. تو از خدایانی گفتی که مثل انسان‌های حقیر حسادت می‌ورزند و با سرنوشت آدم‌ها بازی می‌کنند. اما من از خرد، دادگری و نبرد همیشگی نور و تاریکی گفتم. وقتی کشوری زبانش را از دست بدهد، حافظه‌اش را از دست داده است و ملتی که حافظه ندارد برای همیشه برده دیگران می‌شود. من 30 سال رنج بردم تا به مردمم یادآوری کنم که چه کسی بودند. من تاج و تخت را برای پادشاهان نخواستم. من عزت و آزادگی را برای تک تک ایرانیان می‌خواستم. باید اعتراف کنم که این احساس تعهد تو به خرد و هویت ملی بسیار باشکوه و قابل احترام است. ملتی که گذشته ندارد مثل یک مرد نابینا در طوفان است. اما جناب فردوسی، قهرمانان من با تمام نقص‌هایشان انسان‌های آزادی بودند که برای نام خودشان می‌جنگیدند. پهلوانان تو چطور؟ آیا آنها واقعاً آزاد بودند یا همیشه مثل یک خدمتگزار مطیع گوش به فرمان پادشاهانی بودند که خودت هم می‌دانی پر از اشتباه و غرور بودند؟ قهرمانان من برده پادشاه نبودند هومر. آنها نگهبان ایران و عدالت بودند. وقتی پادشاهی مثل کیکاووس از مسیر خود خارج شد و جان جوانان را به خطر انداخت، رستم من با تمام قدرتش در برابرش ایستاد و فریاد زد: چو خشم آورم شاه کاووس کیست؟ در دنیای تو انسانها بازیچه خدایان هوسران المپ هستند، اما در شاهنامه انسان با اراده و خرد خیش سرنوشتش را می‌سازد و پهلوان من تنها در برابر پروردگار یکتا سرخم می‌کند، نه هیچ پادشاهی. در پایان بحث قبل گفتی رستم تو آزاد است، اما تاریخ چیز دیگری میگوید فردوسی. رستم در تمام عمرش خادم پادشاهان بود. آشیل من برای نام و افتخار خودش می‌جنگید. وقتی از آگاممنون خشمگین شد، شمشیرش را زمین گذاشت و هیچ پادشاهی نتوانست او را مجبور به جنگ کند. قهرمانان من آزادترین انسانهای زمین بودند، اما پهلوان تو حتی پسر خودش سهراب را به خاطر حفظ تاج و تخت یک پادشاه بی‌لیاقت به کشتن داد. هومر عزیز، تو خودخواهی و غرور را با آزادگی اشتباه گرفته ای. آشیل تو به خاطر گرفته شدن یک کنیز قهر کرد و اجازه داد هزاران نفر از همرزمانش در خون بغلتند. این آزادی نیست، اسارت در بند خشم است. اما رستم من پاسدار ایران بود، نه شخص پادشاه. کشته شدن سهراب بزرگترین و تلخترین تراژدی زندگی اوست، اما رستم نمیدانست با پسرش می‌جنگد. او برای دفاع از مرزهای کشورش به میدان رفت، در حالی که آشیل تو فقط برای آتش خون و شهرت شخصی شمشیر می‌زند. میپذیرم که خشم آشیل ویرانگر بود و خودخواهیش جانهای زیادی را گرفت. حماسه من نقابی بر ضعف‌های انسانی نمیزند و زیبایی کار من در همین انسان بودن قهرمانانم است. اما رستم تو چطور؟ او صدها سال عمر می کند و هرگاه در نبرد کم می آورد به جادو متوسل می شود. در نبرد با اسفندیار اگر جادوی سیمرغ نبود، پهلوان شکست ناپذیر تو کشته شده بود. آیا تکیه بر پر یک پرنده افسانه‌ای شأن یک قهرمان را پایین نمی آورد؟ تو سیمرغ را فقط یک پرنده جادویی می‌بینی، اما در فرهنگ ما سیمرغ نماد خرد کیهانی و دانش پنهان طبیعت است.
رستم در برابر اسفندیار با بازوی فیزیکی شکست خورد، چون حق با اسفندیار نبود، اما قدرت رویینتنی داشت. سیمرغ به رستم آموخت که گاهی زور بازو کافی نیست و برای غلبه بر جهل و غرور کور باید از خرد و شناخت نقطه ضعف حریف استفاده کرد. قهرمان من ترکیبی از زور بازو و خرد است. او برای پیروزیش می‌گرید و از کشتن اسفندیار تا پایان عمر پشیمان است. در حالی که آشیل تو وقتی هکتور را می‌کشد، جنازه‌اش را به عرابه‌اش می‌بندد و در خاک می‌کشد تا عقده‌هایش را خالی کند. قهرمان تو فقط می‌کشد، اما قهرمان من حتی در هنگام پیروزی برای سرنوشت تلخ انسان اشک می‌ریزد. توصیفت از سیمرغ به عنوان نماد خرد نگاهم را به شاهنامه تغییر داد. بله، بی احترامی به جنازه هکتور نقطه تاریک روح آشیل بود و اشک‌های رستم نشان از روحی بزرگ دارد. ما هر دو تراژدی را می‌شناسیم، اما در نهایت هر دو قهرمان ما اسیر سرنوشتند. آشیل می‌دانست که اگر به تروا برود کشته می‌شود، اما افتخار را انتخاب کرد و رستم هم در نهایت با نیرنگ برادر خودش در چاه افتاد و کشته شد. آیا مرگ بیرحمانه ثابت نمی‌کند که تمام این دلاوری‌ها در برابر اراده جهان بی‌معناست؟ مرگ پایان جسم است، هومر، اما پایان پهلوانی نیست. آشیل تو مرگ را پذیرفت تا نامش در تاریخ بماند. این یک سوداگری شخصی با مرگ است. اما رستم من حتی در قعر چاه مرگ وقتی تیر را به قلب برادر خیانتکارش می‌دوزد، پیش از جان دادن خداوند را شکر می‌کند که انتقامش را گرفت. مرگ رستم پایان یک دوران است. دورانی که پهلوانی، راستی و جوانمردی ارزش بود. دلاوری آنها در برابر جهان بی‌معنا نیست، بلکه به زندگی آیندگان معنا می‌بخشد تا یاد بگیرند چگونه بر سر اصول خود بایستند، حتی اگر بهای آن جانشان باشد. در بحث قبل از اراده و خرد انسان گفتی، اما بیایید نگاهی به آسمان‌هایمان بیاندازیم جناب فردوسی. تو مدام خدایان المپ را به خاطر دخالت‌هایشان نقد می‌کنی، اما پهلوانان خودت در چنگال هیولای بیرحمی به نام چرخ گردون یا همان روزگار اسیرند. این چرخ گردون تو جوانان خردمند را می‌کشد و پادشاهان ظالم را عمر طولانی می‌دهد. آیا اسیر بودن در دست یک ماشین کور و بی احساس به نام تقدیر بهتر از بازیچه شدن در دست خدایان زنده و با احساس من است؟ تو آفریننده را با آفرینش اشتباه گرفته‌ای، داستان سرای بزرگ. در شاهنامه پروردگار نماد مطلق دادگری و نیکی است و به انسان گوهر خرد را داده تا راهش را پیدا کند. اما چرخ گردون فقط ذات دنیای مادی و گذرا بودن عمر است. پهلوانان من اشتباهاتشان را به گردن خدا نمی‌اندازند، اما در دنیای تو انسان‌ها رسما عروسک خیمه شب بازی خدایان هستند. وقتی هکتور می‌خواهد با آشیل بجنگد، الهه آتنا خودش را به شکل برادر هکتور در می‌آورد تا او را فریب دهد و به کشتن بدهد. این تقدیر نیست هومر، این تقلب کثیف خدایان است. تو نامش را تقلب می‌گذاری، اما من نامش را حقیقت عریان هستی می‌گذارم. جهان ما یک جایگاه اخلاقی و دادگرانه نیست. خدایان من در واقع تجسم همان نیروهای غیرقابل کنترل طبیعت و طوفان احساسات تاریک درون خود انسان هستند. جهان پر از حسادت، خشم، شهوت و بی‌نظمی است و من روی این بی‌نظمی چهره خدایان را کشیدم. زیبایی حماسه من دقیقاً در همین بیرحمی است. وقتی هکتور می‌فهمد که خدایان او را فریب داده‌اند و تنهایش گذاشته‌اند تا کشته شود، فرار نمی‌کند. او شمشیرش را می‌کشد و با علم به اینکه آسمان بر ضد اوست، می‌جنگد. این اوج عظمت انسان است. انسان من هیچ پناهگاه امن و خردمندانه‌ای در آسمان ندارد. او در یک کیهان پرآشوب تنها با شجاعت خودش به جنگ خدایان حسود می‌رود. این استخوان‌سوزترین و با شکوه‌ترین تراژدی بشریت است. من در برابر شجاعت هکتور سر تعظیم فرود می‌آورم. ایستادگی در برابر جهانی که می‌دانی کمر به نابودیت بسته عظمتی بی‌نظیر دارد و ما در زیبایی این مقاومت تراژیک کاملاً با هم نظریم. اما هومر، جهانی که تو ساختی بار مسئولیت اخلاقی را از دوش انسان برمی‌دارد. وقتی خدایان باعث جنگ، خیانت و قتل می‌شوند، پس انسان چه کار است؟ در شاهنامه وقتی پادشاه بزرگی مثل جمشید سقوط می‌کند، به خاطر حسادت خدایان نیست. به خاطر این است که مغرور شد، ادعای خدایی کرد و فره ایزدی از او دور شد. در دنیای من انسان معمار صعود و سقوط خویش است، نه قربانی هوسرانی آسمان. انسان تو معمار سرنوشت خویش است؟ پس بگو چرا سیاوش پاک و بیگناه که نماد مطلق خرد و نجابت در شاهنامه بود، با مظلومیت تمام سر بریده شد؟ او نه مغرور شد و نه اشتباهی کرد. اتفاقاً چون پاک بود و به نامادریش خیانت نکرد، آواره شد و در نهایت خونش به ناحق ریخت.
خرد و پروردگار دادگر تو در آن لحظه کجا بودند؟ به نظر می رسد دنیای تو هم به اندازه دنیای من بیرحم است. فقط تو آن را پشت کلمات زیبایی مثل خرد پنهان می کنی. مرگ جسمانی سیاوش شکست خرد نبود هومر، بلکه پیروزی ابدی اخلاق بود. سیاوش می توانست با شکستن پیمانش زنده بماند، اما او مرگ را انتخاب کرد تا حقیقت و شرافت زنده بماند. خون او هدر نرفت، بلکه ریشه درخت دادخواهی را آبیاری کرد و مسیر تاریخ ایران را تغییر داد. در کیهان پرآشوب تو انسانها میمیرند تا خدایان سرگرم شوند یا خشمشان فرو بنشیند. اما در کیهان من پاکانی مثل سیاوش جان میدهند تا مرز بین تاریکی و روشنایی و دروغ و راستی برای همیشه روشن بماند. پهلوان من بازیچه آسمان نیست، او شریک پروردگار در نابودی پلیدی‌های جهان است. بیا به سراغ نیروی محرکه حماسه های من برویم. زنان. ایلیاد من با هلن آغاز می شود، زیباترین زن جهان. زیبایی او یک نیروی الهی و چنان قدرتمند است که هزاران کشتی و ارتش‌های بزرگ برای به دست آوردنش به حرکت در می‌آیند. تو به زنانی مثل گردآفرید افتخار می‌کنی که زره می‌پوشند و می‌جنگند. اما اگر یک زن برای ارزشمند بودن مجبور شود لباس مردانه بپوشد و شمشیر به دست بگیرد، آیا زنانگی و ظرافت خودش را از دست نداده است؟ هلن فقط با حضورش جهان را تسخیر می‌کند. زیبایی ویرانگری که یک شهر را به آتش بکشد و هزاران مادر را داغدار کند، نیروی الهی نیست، هومر. یک نفرین است. هلن تو فقط یک شیء زیبا بود که مثل یک غنیمت دزدیده شد و بر سرش معامله کردند. زنان شاهنامه نیازی ندارند با زیبایی ویرانگر ارتشها را به جان هم بیندازند. آنها با خرد و شجاعت خود احترام جهان را میخرند. گردآفرید زره نپوشید تا ادای مردان را درآورد. زره پوشید چون مردان دژ سپید از ترس سهراب لرزیدند و یک نفر باید برای دفاع از مرزهای ایران به میدان میرفت. او برای خاکش جنگید، نه برای هوس. شجاعت گردآفرید و آن حس وطن پرستیش واقعاً قابل تحسین است. من هم میپذیرم که خرد و شجاعت در یک زن سپری محکمتر از زیبایی است. اما بیا واقع بین باشیم فردوسی. در دنیای تو هم زنان در نهایت آسیب میبینند. با تمام این شجاعتها دژ گردآفرید سقوط میکند. تهمینه سالها تنها میماند و در نهایت پسرش توسط شوهرش کشته میشود و از غصه جان میدهد. جهان باستان بیرحم است. ایلیاد من فقط حقیقت تلخ جایگاه زن در دنیای خشن مردانه را نشان میدهد. جایی که زنان غنایم تراژیک جنگ هستند. تفاوت عمیق جهان ما دقیقاً در همین جاست، داستانسرا. در ایلیاد تو زنانی مثل بریسیس دقیقاً مثل گوسفند و طلا به عنوان غنیمت جنگی بین آشیل و آگاممنون دست به دست میشوند. اما در شاهنامه من زنان انتخابگر و ناجی هستند. وقتی تهمینه به خیمه رستم می آید، یک اسیر نیست. او با اعتماد به نفس کامل در نیمه شب نزد بزرگترین پهلوان جهان می رود و با شجاعت می گوید من تو را می خواهم و از تو فرزندی می طلبم. او سرنوشتش را خودش انتخاب می کند. یا زمانی که پادشاه خشمگینی مثل سام می خواهد کابل را با خاک یکسان کند، این شمشیر مردان نیست که او را متوقف می کند، بلکه یک زن به نام سیندخت است که با خرد، سیاست و دیپلماسی بی‌نظیرش یک تن جلوی جنگ را می گیرد و کشورش را نجات می دهد. زنان ایران قربانیان منفعل جنگ نیستند. آنها ستونهایی هستند که سقف این تمدن را نگه داشتند. تو جوری حرف میزنی انگار یونان هیچ زن خردمندی ندارد. آیا پنلوپه همسر اودیسه را فراموش کرده ای؟ او 20 سال با هوش و ذکاوت بی‌نظیرش ده‌ها خواستگار طمعکار را فریب داد. روزها کفن می‌بافت و شبها آن را می‌شکافت تا زمان بخرد و پادشاهی شوهرش را تا زمان بازگشت او حفظ کند. پنلوپه نماد مطلق خرد، وفاداری و استقامت زنانه است. زنان یونان را به غنایم جنگی تقلیل نده. من در برابر وفاداری و هوش پنلوپه سر تعظیم فرود می‌آورم. استقامت او به تنهایی یک حماسه است و ما در ستایش این وفاداری زنانه کاملا توافق داریم. اما یک تفاوت ظریف وجود دارد هومر. پنلوپه خرد خود را به کار گرفت تا زمان بخرد و در خانه‌اش منتظر ماند تا یک مرد، اودیسه، برگردد و او را نجات دهد. اما زنان شاهنامه منتظر ناجی نمی‌مانند. وقتی که خسرو خردسال به دستور افراسیاب به مرگ محکوم می‌شود، این مادرش فرنگیس است که به دل خطر می‌زند و او را نجات می‌دهد. همسر اودیسه کفن می‌بافد تا زمان را متوقف کند، اما زنان من با خرد خود تار و پود تاریخ را می‌بافند. آنها منتظر پهلوانان نمی‌مانند. آنها پهلوانان را می‌پرورانند. به هر جا لازم باشد خودشان ناجی ایران می‌شوند. بیا به پایان خط برسیم فردوسی.
کدام یک از ما پیروز تاریخ شد؟ اسکندر مقدونی، فاتح بزرگ جهان، ایلیاد مرا زیر بالینش می‌گذاشت تا درس جنگاوری بگیرد. تمام ادبیات، سینما و فلسفه غرب از زیر شنل من بیرون آمده است. من داستانگوی کل جهان شدم، اما تو تمام عمرت را صرف یک تکه خاک در خاورمیانه کردی. من شکوه کلام تو را ستایش می‌کنم هومر. تو به جهان قصه و خیال دادی و در این شکی نیست. اما اسکندری که ایلیاد تو را می‌خواند، با الهام از خونریزی‌های آشیل، تخت جمشید ما را به آتش کشید و ویران کرد. اشعار تو الهام بخش جنگاوران برای فتح و نابودی بود، اما اشعار من الهام بخش یک ملت برای بقا، ایستادگی و خردورزی. جهانگشایی و قدرت طلبی طبیعت انسان است. تمدن‌ها با شمشیر گسترش می‌یابند و با شعر جاودانه می‌شوند. یونان من از مرزهای جغرافیاییش فراتر رفت و تبدیل به یک تفکر جهانی شد. اما تو خودت را در مرزهای کلمه ایران حبس کردی. آیا یک شاعر جهانی بودن بزرگتر از منجی یک کشور واحد بودن نیست؟ تو ایران را فقط یک تکه خاک روی نقشه می‌بینی هومر. اما در شاهنامه ایران فراتر از جغرافی است. ایران نماد جبهه نور و خرد در برابر تاریکی و جهل است. وقتی کشورم زیر سم اسب بیگانگان له شده بود و زبان و هویتمان در حال فراموشی بود، من مرزهای ایران را نه با شمشیر که با کلمات از نو ساختم. من رو به دشمنانی که فکر می‌کردند کار ما تمام شده ایستادم و سرودم. ندانی که ایران نشست من است؟ جهان سر به سر زیر دست من است؟ همه یکدلانند و یزدان پرست، به کوشش ندارند و دیو و شکست. من این کلمات را در گوش مردمی خواندم که همه چیزشان را باخته بودند، تا یادشان بماند که هرگز نباید در برابر دیوهای ناامیدی تسلیم شوند. من در مرزها حبس نشدم. من مرزها را در قلب و زبان تک تک ایرانیان جاودانه کردم. باید اعتراف کنم شنیدن این شعر و قدرتی که پشت آن است مو بر تنم سیخ کرد. اینکه بتوانی بدون هیچ لشکری و تنها با قدرت کلمات یک ملت شکست خورده را از دل خاکستر بیرون بکشی و زبانشان را زنده نگهداری، معجزه‌ای است که حتی از عهده خدایان المپ هم بر نمی‌آید. من برای سرگرمی پادشاهان و اشراف یونانی سرودم، اما تو برای احیای روان یک ملت سرودی. در این ایثار تو از من بزرگتری. ما هر دو بر مرگ غلبه کردیم پیرمرد باخرد، اما تفاوت ما در میوه درختی است که کاشتیم. تو داستان سقوط تروآ را سرودی و به غرب یاد دادی که چگونه میتوان با افتخار جنگید و نابود کرد. اما من داستان صعود و سقوط انسان را سرودم و به مردمم یاد دادم که چگونه میتوان با خرد و راستی حتی در تاریک‌ترین شب‌های تاریخ زنده ماند. بناهای خشتی و سنگی پادشاهان ویران شد، اما من از نظم کاخی بلند پیافکندم که باد و باران و شمشیر بیگانگان هرگز نتوانست هویت ایران را از درون آن پاک کند. دوستان گرامی، سپاسگزارم که تا پایان این نبرد حماسی با ما همراه بودید. حالا قضاوت با شماست. آیا حق با من بود و خرد و راستی پیروز تاریخ است، یا حق با هومر و جهانگشایی و خدایان المپ نشین؟ حتما نظرتان را برای ما کامنت کنید. برای حمایت از کانال گفتگو با تاریخ، لطفاً ویدیو را لایک کنید و کانال را سابسکرایب کنید. خرد نگهدار شما.